بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. قسمی که ما در لکچر قبلی بالای توسط قصبات یا برانشکتاز بحث داشتیم. بالای یک موضوعاتش ما شما بحث کردیم که چطور تعریف داره، علتایش چی است، پاتوژنیسش چی است، از نظر پاتولوژی چند رقم داره و کدام اعراض علائم پیش مریضا دیده میشه، کدام علائم فیزیکی داره این مریضا و رادیوگرافیش چگونه است و در نهایت چطور تشخیص تفریقی میشه که ما شما گفتیم با سی او پی دی و امفیزیما باید تشخیص تفریقی شود، با توبرکلوزس و بندش قصبات توسط تومور و با مثلا حالات دیگه که دو غلظت مخاط زیاد می باشه، مثلا که مثلا سیستیک فایبروز است که هم خودش که از علتهای برانشکتاز است. با این حالت ها معمولا ما شما باید دیده تشخیص تفریقی کنیم. حال میایم بالای اختلاطات ازی. اختلاطات برانشکتاز معمولا قسمی که ما شما میفهمیم که برانشکتاز یک آفت مزمن است. ما شما در تعریفش گفتیم که در این معمولا راه های هوایی چی میشه؟ تخریب میشه. پس وقتی که راه هوایی تخریب شد، گپ طبیعی است که به این مفهوم که قسمت از دفاع سیستم تنفسی تخریب شد. وقتی که سیستم تنفسی دفاعش تخریب شد، اونمو است که انتانات مختلفه بسیار به سادگی میتونه که مداخله بکنه که یکی از اختلاطات از اینا چی است؟ نمونیا است. یعنی به این مفهوم که مریضایی که برانشکتاز دارن، این افراد و اشخاص متکررن مبتلا به نمونیا میشن. اختلاط دومش آبسه ریوی است. برانشکتاز یکی از علتهای آبسه است، به خاطر که راه های هوایی و قصباتی که پا تخریب میشه در اونجا زمینه را میسازه که آبسه جور شود. اختلاطات سومش یکی از اختلاطاتی است که انتان از ریه ها توسط خون انتقال پیدا میکنه، میره به دماغ و در اونجا باعث یک فوکل پوینت انتانی میشه و باعث جور شدن برین ابسس میشه. و در نهایت یکی از اختلاطات نادر از این که است عبارت است امایلایدوس است که این از جمله اختلاطات نادر چی میه؟ برانشکتاز میه. خب حالا میایم بالای معاینات لابراتواری ازی که در معاینات لابراتواری ازی ما شما چی را میبینیم؟ نقطه مهم چی است؟ بهترین و گولد استاندارد تست به خاطر تشخیص برانشکتاز است. قسمی که ما در لکچر قبلی گفته بودیم و عبارت از HRCT است یا های رزولوشن سیتی سکن. های رزولوشن سیتی سکن یا HRCT بهترین معاینه تشخیصیه به خاطر تشخیص برانشکتاز است. ولی در معاینات لابراتوری از اینا هم شما احتیاطی چیزا رو دیده میتونیم. فرض مثال لیوکوسایتوز، بلند بودن تعداد حجرات سفید خون. دوم هایپوکسیمیا، وقتی که ما شما آرتریال بلاد گازس یا گازات خون شریانی رو ببینیم، در اونجا سویه اکسیژن چی می باشه؟ کم می باشه، هایپوکسیمیا می داشته باشه این مریضا. سوم انیمیا می داشته باشه این مریضا. علت انیمیا از اینایی است که معمولا چون قصبات تخریب میشه و ما میفهمیم در دیوار قصبات شرايين و وریدا است، از اونجا خونریزی صورت میگیره، هماپتیز می داشته باشه این مریضا، اونمو است که انیمیا به وجود میاد. و چهارم در معاینه تقشع از این مریضا ما و شما انتانات و ارگانیسم های مختلف را چی میکنه؟ مشاهده میکنیم. و در نهایت میایم بالای وقایه و تداوی بحث میکنیم. در قسمت وقایه برانشکتاز معمولا یک تعداد کتابا توصیه ازی را میکنن که برای مریضا به خاطر ازی که ما
از اعراض و علائم برانشکتاز جلوگیری کرده باشیم و به شکل وقایوی اجازه ندیم که شخص بار بار اعراض از این پیدا بکنه و تشدید شوه و اگزاسربیشن پیدا بکنه، برای مریضا به شکل وقایوی معمولا آنتی بیوتیک توصیه میکنن. فرض مثال یک تعداد کتابا اموکسل به شکل وقایوی، یک تعداد کتابا ازیترومایسین میگن که به شکل وقایوی مثلا برای 6 تا 10 هفته شما برای مریضا توصیه بکنین و این خودش از اگزاسربیشن یا از با وجود آمدن اعراض برانشکتاز چی میکنه؟ جلوگیری میکنه. در قسمت تداوی از این مریضا ما و شما باید یادآور شیم که تداوی از این مریضا چندین قسمت داره. تداوی مریضای برانشکتاز دارای چندین قسمت است که او را ما و شما اینجا ذکر میکنیم. قسمت اول تداوی از این مریضا پاستورال درینیج است. پاستورال درینیج به این معنی که ما و شما چون در برانشکتاز قسمی که در درس‌های قبلی گفتیم مقدار تقشح خیلی زیاد می باشه، ما برای مریض قسم یک وضعیتی را بتیم که در او وضعیت امی افرازات با آسانی شوه بیرون شوه. این پاستورال درینیج میگه. فرض مثال بالای بستر میشینه به طرف خدا خم میکنه و میشه که افرازات به طرف بیرون و با آسانی بیرون بره. دوم پوینت تداوی از اینا respiratory muscle rehabilitation است. respiratory muscle rehabilitation یا pulmonary rehabilitation است. برای مریض ما و شما یک تعداد تمرینات عضلاتی سیستم تنفسی را میتیم تا که عضلات قوی شوه، در تنفس سهم و تبارز داشته باشه و بتانه که از اعراض چی بکنه؟ کاهش پیدا بکنه. سوم بحث آنتی بیوتیک است. برای مریضا ما شما چی میتیم؟ آنتی بیوتیک ها را توصیه میکنیم. معمولا آنتی بیوتیک هایی که در یافت توصیه میشه کتاب های سابق میگه که سپروفلوکساسین بهترین آنتی بیوتیک است که برای این مریضا توصیه شوه. یک تا کتاب طرفدار اموکسل است که برای مریضا ما شما برای 8 تا 10 روز توصیه میکنیم برای مریضایی که برانشکتاز داشته باشن. با همین رقم توصیه آنتی بیوتیک های کوینولون در مریضای برانشکتاز گفته شده، کوینولون ها رو شما میتونید برای مریضا توصیه بکنیم. و در نهایت نقطه چهارم برانکو دایلیتر ها، دواهایی که باعث توسع قصبات میشه برای مریضا توصیه شده. اگر مثلا ازواج افرازات یا ازواج مسپازم بندش یا برانکو کانسترکشن موجود باشه، ما و شما برای این مریضا میتونید برانکو دایلیتر ها را توصیه بکنیم تا باشه که اون برانکو کانسترکشن رفع شه و تنفس مریض دوباره به شکل نرمال ادامه پیدا بکنه. این بود بحث تداوی مریضای برانشکتاز. بحث دیگه ما و شما عبارت از آبسه های ریوی است که ما و شما یک بحث بسیار مهم است. آبسه ریوی شما میفهمید که آبسه معمولا تجمع قیح یا چرک در یک جو به نام چی میکنه؟ در به نام آبسه یاد میکنه. و آبسه ریوی یکی از امراضی است که واقعاتش معمولا زیاد است و یک آفت بسیار مهم است که باید تشخیص و تداوی شود. آبسه ریوی یک چیزی که در نظر باشه باید با گانگرین که در ریه ها احتشای گانگرین صورت میگیره با این فرق شوه، به خاطر از اینکه گانگرین معمولا در بیس ازی به وجود میاد که شریانی که مسئولیت تغذیه ریه ها را داره، مثلا برانشل آرتریز، اگر اونا بندش پیدا بکنه باعث ازی میشه که خون کافی به خاطر تغذیه ریه ها به ریه ها نمیرسه و نمو است که گانگرین یا احتشا به بار میاد. معمولا انتاناتی که سبب به بار آوردن آبسه های ریوی میشه او انتانات هم انتانات ایروبیک یا هوازی است و هم انتانات ان ایروبیک است یا غیر هوازی است. خب واقعات ان ایروبیک معمولا
چانس بیشتر است که باعث پالمونری آبسه شود. از نظر علتها و پاتولوژی، معمولا چیزهایی که زمینه را مساعد می سازه با آبسه های ریوی، مهمترین چیز اول اسپایریشن است. محتویات سیستم هضمی میره به طرف سیستم تنفسی که به نام اسپایریشن یاد میکنه. حالاتی که زمینه را مساعد می سازه که یک شخص همین محتویات هضمی را بگیره و به سیستم تنفسی ایره انتقال بده، کدام چیز است؟ مثلا امراض سیستم عصبی است. یک شخص مثلا کنترل خود از دست میده، مشکلات سیستم عصبی داره، مثلا اسکیزوفرنیا داره، یا فرض مثال شخص اختلاجات داره، بالای شخص اختلاجات میه. دو تا حالتا شخص کنترل مجرای هوایی خود از دست میده و اونمو است که محتویات هضمی میره به طرف سیستم تنفسی. گرفتن انستیزیا، میفهمید که یک شخصی که انستیزی میگیره شعور خود از دست میده. وقتی که شعور از دست رفت، کنترل مجراها از بین میره و اسپایریشن به وجود میاد. استفاده دواهای سیدیتیف یا مسکن ها که است، این هم باعث سیدیشن پیش مریضان میشه و زمینه را مساعد به اسپایریشن میسازه. معمولا انتانات جوف دهن و بلعوم، بعضی وقتا انتاناتی که در اونجا موجود است، یا انتانات بعضی وقتا میره به مجرای تنفسی و سبب جور شدن آبسه های ریوی میشه. برانکوجینیک کارسینوما، البته نقطه مهم در اینجا است که کسایی که انتانات جوف دهن دارن یا به حفظ الصحه جوف دهن و دندانهای خود متوجه نباشن، اما انتانات است که میره به طرف ریه ها و باعث جور شدن آبسه های ریوی میشه. برانکوجینیک کارسینوما یا سرطان های قصبی که است، در این حالت هم معمولا وقتی که یک تومور یا کتله سرطانی در ریه ها جور شد، این تومور میتونه که قسمت های مجاور خود تخریب کنه و یک زمینه ساز شود به خاطر جور شدن آبسه ریوی. نمونیاها، بالخصوص نمونیاهایی که متکرر به وجود بیاید، اینا هم نمونیاهایی که خیلی شدید باشه، میتونه که یکی از اختلاطات نمونیا مثل که ما شما در بحث نمونیا گفتیم آبسه های ریوی باشه. انتانات گرام نگاتیو است یا امبولی های سپتیکی که منشأ دیگه جای باشه، فرض مثال در جرد یا در ساحه دیگه وجود یک انتان موجود می باشه، یک انتان از طریق خون انتقال پیدا میکنه، میره به طرف ریه ها و در اونجا باعث جور شدن آبسه ریوی میشه. با همین رقم احتشای ریوی، قسمی که پیشتر یاد کردم، احتشا هم میتونه که به خاطر جور شدن آبسه ریوی زمینه رو مساعد بسازه. بعضی اوقات آبسه در کبد می باشه و این آبسه ها از طریق مجراهای کوچکی که در حجاب عاجز موجود است، این انتقال پیدا میکنه به طرف ریه ها و دوجه این باعث جور شدن چی میشه؟ آبسه جور میشه. علاوه از این نقطه مهمی است که یک شخصی که اسپایریشن میکنه، اسپایریشن باعث جور شدن آبسه در یک لوکیشن های مختلفی ریه میشه. معمولا اگر یک شخص آبسه ریوی را در بیس اسپایریشن بسازه، این آبسه معمولا در کجاها می باشه؟ در سگمنت های علوی لوب سفلی یا در سگمنت های خلفی لوب علوی. در این قسمت ها زیادتر از بیس اسپایریشن چی جور میشه؟ آبسه جور میشه. آبسه وقتی که تأسس کرد، بعد از گذشت یک چند مدت، فرض مثال فکر کنید که این آبسه است، در بین از این قیح یا پس تجمع کرد و وقتی که این آبسه یک چند مدت از تیر شد، این آبسه بالاخره چی میشه؟ تخلیه میشه. که تخلیه شد، آبسه تو به یک شکل کویتی یا کف باقی میمونه. یک قسمت از مثلا ایر فلوید لیول میشه، یک قسمت هایش مثلا یا مایات و قسمت با حواس یک ساختمان میسازه. بعضی اوقات آبسه چی میشه؟ بعضی اوقات این آبسه تخلیه میشه. فرض مثال یک تخلیه شد، یک باعث جور شدن یک فستول میشه. مثلا میشه که در بین قصبات و در بین مسافه پلورایی باعث جور شدن یک چیشه و یک فستول شد. فرض کنید که مسافه پلورایی است، این هم فرض مثال قصبات است، در بین قصبات و بین مسافه پلورایی باعث جور شدن چی میشه؟ یک فستول میشه که این فستول به نام برانکو
پلاورال فستولا یاد میکنین، در بین قصبات و مسافه پلوری فستول جور میشه. بعضی اوقات آبسه ها که خیلی کلان باشه یا متعدد باشه، وقتی که اینا تخلیه میشه باعث جور شدن نمونیا های شدید و باعث جور شدن اکیوت ریسپیراتوری دیسترس سندروم میشه. البته این صورتی کار انجام میشه که یا آبسه خیلی ها کلان باشه یا ای که آبسه ها متعدد باشه، تعداد زیاد داشته باشه، باعث جور شدن نمونیا ها و ARDS میشه.